آیدا فاطمه رو بردارم برم پیش میترا. یالا یالا فاطمه خوبی؟ بیا آیدا رو برده تا بریم. چفشل آیدا رو بکن. یا آیدا ببین من همین خانم نیره نه نه رفته فقط با چشم دیگه. خب بره میترا خانم خور بره اولو شاه بره سرتونه و بره رو کو رفته تمام برام نکنه شاید رفته با ایزم چیزی داره ها او بتونه پیدا خودش سرتونه و تمام برام نکنه میترا فاطمه بذات آتش روشن کنم سی تو سرتونه و بیارش حالا روشنی بود تمام برام نه میترا کنه رد شه قایل شه میترا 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 خانم میترا قایلش تاییده میترا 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 آمازه ای رو توبی زنی بزن سر همزه میترا یا خدا
میترا. الو سلام. الو سلام، خسته نبود. خوبی؟ 115 یه مزرعه داشتیم 2 تا پرستار خانم برامون بفرستید. ممنونی بود. آدرس حالا برات اسمس کنم. فقط سری خواهشان سری. خیلی هوا سرده. لیز خورده از روی سنگ افتاده پایین. آدرس رو بفرست. باشه چشم، حالا برات میفرستم. ممنونم. خدا. آدرس سیش بفرستم. میترا. Stop برام. کنه. وای. سلام. خوبی؟ افتاد پایین، لیز خورده افتاد پایین. خب مشکل داره، پیدا که حالا فعلا بیهوشه. همین پایینه. خانم چی شده خانم بلند شید راه کمک کن بلند احتمالا جردنش مشکل پیدا کرده. باید بلندش کنی بزنمش میبرم. باشه تا من فیلم قطع کنم. خانم تا بلندش کنی تا ببرش داخل کلبه. آره باید بلندش کنی. خانم دو سرده، به تا ببرش داخل کلبه. باشه تا اینا ببندیم میریم. هم تو بلند شو. بذار ببریمش داخل. میخواد کمک کنم؟ آره کمک کنی تا ببریمش داخل. باش. حالا تا این چی کنی؟ من بدونم. من بلند شو. میترا خانم. بلند شو. یخ کردم. آی What's it gonna die? What's it? آقای اپراتور لطفاً بله. من فشارشون رو بگیرم. فاطمه بتونم
هیچ مشکلی نیست. اونو بزنید. فشارش رو 12 خوبه. میترا خیلی بریم بیمارستان؟ ها؟ هیچ مشکل جدی نداشته بخوام بیمارستان. هیچ مشکلی نداره. پلیس دارم شناخت داریم. بله خانم داری خون باز کنه مشکلی نداره هیچ مشکلی نداره دیگه؟ نه هیچ مشکل جدی نداره. میخواد ببرش بیمارستان؟ نه او قدرت جدی نیست چی بخواه بره بیمارستان. اگه وقتی مشکلی چیزی پیدا شه بیاریم تماس بگیریم باشه چشم دست شما در نکنه دست در نکنه خانم داری به سلامت میترا بخوای بریم دو بیمارستان؟ ها؟ نه فقط سرده. فقط سرد. سردته؟ فاطمه بشه روشن کسیش؟ روشنه. سرد. پر ریورسی چه؟ هیمه ندی. اصلا دو هیمه بیارم. گفتم تا دو اشاره بخیم بیاییم برم دو هیمه بیارم. و رفتم پامرم و برف جیز خورد رفتم زیان پای این. آن جیز خورد. آی اپراتور. چه کنم؟ دادرازه. اپراتور. بله با زیر برم. بای وضع چطور خبره؟ نیترم واسه. بای وضع نیتلی بره خانم زیره های بینو. تا فردا. الان بابا برفت زینه هم نیایه اجازینه اومد پیدام چه نیا یا الان شرایطت جوری نیست که بخوای حرکت کنی تا الان کمر درد کنه گردن هم درد کنه هیچیش نیست خواندونو فقط اینه به اساسی احتیاط او رو بردنم بالا الان هوا خیلی سرده برفه بلیشتیشونی تیمو زینه تا اصلا خان بیومم او زینه هم نوری بی رفته مورو اونشون نبی خوشداره بی رفته دکتر مریض بی میرش بارش بی دکتر به چشم می‌بینی. یا بچه چه موری بیم یا آیدا فاطمه و برداشت مورد بلیسترش بگار سرمشته بود تمام چه؟ ماشاءالله باز کن فاطمه درس خوندی در صبح امتحان دارم. من شو بخواه چند به طرف دا.
نفت داد. فواعدنا موسى 30 وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة فقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لمیقاتنا بگوی منی برفی هایه نه نیا برف سو خیلی تا بتنه سرما بزنه بخیر بره کور به تا هوای کم مساعده و بهتره و قال لن ترانی ولكن ما با موسی 30 شب وعده گذاشتیم و آن را با 10 شب دیگر تمام کردیم پس کامل شد. وعده پروردگارش با او در 40 شب و موسی پیش از رفتن به برادر هارون گفت در قوم من جانشینم باش و اصلاح کن و از راه فسادگران پیروی نکن. وقتی موسی به وعدهگاه ما آمد و پروردگارش را با او صحبت کرد گفت بیاید که آدم برفی راست کنیم. خلاص من راست چی کناست بود نه ها دا سردت نیست؟ نه دا قیچه کنی فاطمه یا او ورته فاطمه Ayşe tuvaleti döveceğden ne? İneyim şimdi.
آیدا برد تازه قال تایی مامانی میکنه سب کن قشنگ آیدا مفتش زغال نیست خیلی نه تا یک سو مفتش با سو آیدا دستش با سو درست کنم یا با چو با بعد قشنگ میشه با بعد دستت مجب نیست نه یا شالش هم آقای برادر اجه کنه چی تو دست نخیش بیا آیدا بیا شکل آیدا شده آیدا شکلی توی میتونه تایه لبخندی هم نیستش فاطمه با چوب نه چوب چوب رو کشکلوتر کن برعکسش کن بالا حالا داره میخند همین چی بس اینم آدم برفی خیلی خوشگل لا ارزه خراب بوده خموتشی بارو خراب سیکنه بارو خرابش سیکنه خراب سیکنه آقای براتو دست دانه کنه بابا باش بگو تا بیا چه آدم برفی میکنه آیدا چند تا زغالم بیا زغال چنته میترا خانم پترسی بیای آیدان رو بیوز آدم برفین کن یا آدم برفی خوشگل درست شد فاطمه و آیدا آیدا چی راستش فاطمه تنکمه چه شردی؟ باش چلا رفتن کردی؟ ای آدم برفی آیدا فاطمه دست سرد کنی بین تا برن داخل ده خوبه آدم برفی خوبه ده؟ بین تا برن داخل آیدا قشنگه ده بین تا برن داخل سردی هوا سردی
هم نیست. دائما برای سرسرم سرد فاطمه خدا جان یخی کنی بشین. سرد. نکن. ساین دادی آیدا. روشن اوی بیتاش داشتی. این هم نور این برف هم جور برس. باش داشتی آیدا. این من نوری باید ناری آیدا ما آیدا ریکا تاما برا ایتو کنی میترا. خواهم برا هیرو دیارم قدر دردی کنه بشی. سینا یخ کرده بشینین تاما بیا بشینین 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 یخی کنی یخی منو بردان یخی کنه بشینین تاما بیان باید همه بیارم کمره درد کنه. مجبورم برای رو میگید فاطمه ابره کورو فاطمه فاطمه سرد تو نیست؟ نکنی یخی کنی فاطمه فاطمه یخی کنی. نه گرمه
آیدا سردش. آیدا فاطمه یخه. ده بس فاطمه. بریم هوا خیلی سرده. بیا داخل بیا. لواسه عوض کنم خیلی لواسه هم کثیفه و بیارم خاک آیدا هوا سرده برو داخل.